بحث درمانه. ببینید ما یه تجربه خیلی بدی رو چند روز پیش به خاطر اسپاسم عضله کمر تلیه داشتیم که فکر می‌کنم ویدیوی چند روزه پیش ویدیو دقیقاً روز 13 چون روزش هم الان یادم خاطر عددش کاملا یادمه. ببینید شما چه تو کانادا چه تو امریکا اگر بیمه اون کشور رو داشته باشین همه اقدامات درمانیتون رایگانه. ولی یک نکته رو یادتون نره، اگه مسافر هستین به عنوان توریست میاین بیمه شما در صورتی میپذیره، یعنی بیمه شما میپذیره با اسناد و مدارک مثبته، ولی اگه خدای نکرده بستری در بیمارستان بشین رو فقط پولشو مستقیم به بیمارستان پرداخت میکنن. ولی در غیر این صورت شما مستقیما باید اون پول رو خودتون اون لحظه بدین، مدارک مثبتش رو بگیرین ببرید. یعنی اگه شما بستری نشین در حد هر کاری که انجام بدین، ام‌آرآی، اسکن، شکستن مریضیه که شما رو به حالت سرپایی بدون بستری هر اقدامی واسهتون انجام بدن، شما باید هزینه‌اش رو پرداخت کنید، بعد بیاید از بیمه‌تون دریافت بکنید. ولی اگه بستری در بیمارستان بشین خود بیمه مستقیم به بیمارستان پرداخت میکنه. ولی سیستم درمان قابل قیاس با سیستم درمان ما ایرانی ها نیست به هیچ عنوان. یعنی که ایشون چون با این اسپاسم عضله رسیدیم اونجا، یعنی واقعا نمیتونست راه بره، تنها کاری که بهش گفتم برو بکن اینه که برو آب بخور و ادویل و سلام، یا نه بشین اینجا ساعت‌ها رود آزمایش و اسکن و نمیدونم این کارا رو انجام بده، بعدش آخرام باز برو بازم آخرش باید بری ادویل بخوری آب. اونجوری که برستی شما توی اولین درمونگاه به شما یه دونه مثلا آمپول شل کننده عضلات بزنه، یه دونه سرم بزنه، نمیدونم تقویتی بزنه. از این صحبت ها اصلا توی نه امریکا دنبالش بشین نه تو کانادا. آدم ها تو کانادا بسیار خوشتیپن، بسیار خوشبوئن. یکی از چیزهایی که از نظر من تو کانادا نسبت به امریکا شما میبینین بسیار افراد خوشتیپ، خوش‌هیکل، خوشبو. اصلا آدمایی که تو کانادا زندگی میکنن از آدمایی که تو امریکا زندگی میکنن اصلا توهین به هیچ کسی که تو امریکا زندگی میکنه نشه. من خودم همه خانوادم امریکا زندگی میکنن. منظورم نه ایرانیای اونجا نه بحث کسی دیگه ای، جمعی جهاتو میگم. ببین ما چون کوچه‌ای مسافرت میکنیم، مثلا من دیشب داشتم با دخترم که خوش کانادا صحبت میکردم، میگفتم تو کانادا آدمو خوشتیپن، گفت نه نیویورک اصلا انقدر آدم خوشپوش. بله شما توی خیابون‌های توریستی نیویورک مثلا 50 اوینیو که راه برید اصلا خودش یه فشنه، یه کلاس مده. ولی خب من تو همون نیویورک توی مناطق دیگهش هم رفتم، هم از دانتان رفتم، هم مناطق پرتش رو رفتم، هم سوار اتوبوس شدم، هم سوار مترو شدم. من جمعی جهات اجتماع رو در حدی که خودم میتونم مثلا تو 7 روز تو یه هفته که تو نیویورک بودم دیده باشم، تازه نه بیشتر. و همون میزان رو هم در کانادا دیدم. به نظر من کانادایی‌ها آدمایین که اولا راحت‌تر زندگی میکنن، بدون راحت‌تر از لحاظ ذهنی ها، بدون دغدغه ترن. اصلا نخوت آخمن امریکایی هم ندارن. فکر میکنم بهتر یاد گرفتن، چون اقوام مختلفی این اجتماع رو تشکیل دادن، بهتر یاد گرفتن که با هم زندگی کنن. یه چیز جالبی که ما دیروز فهمیدیم اینه که اگه تو کانادا یکی بیاد به یه نفر بگه من اینجاییم، مثلا من کاناداییم، تو هندی هستی، جرمه. همونجا میگه کافیه زنگ بزنی به پلیس میان میبرنش. مثلا یعنی فقط جمله رو گفته باشی، اثبات هم نیاز نداره. وقتی همچین قانونی وجود داره خب مسلماً که آدما نخوانم یاد میگیرن که با هم زندگی بکنن. خیلی با اینکه تو امریکا هم میگفتن که خیلی ویلکامینگ هستن، ولی این در کانادا بسیار به مراتب واضح تر نشون داده میشه. تو کانادا نسبت به امریکا بسیار شهرها تمیزن. یعنی شما اینجا به هیچ عنوان تو خیابون اصلی، فرعی، دانتان، جایی که هوملس دارن ندارن، چون یعنی کانادا هم هوملس داره ولی اولا قابل قیاس با میزان و حجم و تعدادی که تو امریکا هست نیست. ولی خیابون ها، جاده ها، اتوبان ها، پارک ها به قدری تمیزه که شما اصلا به هیچ عنوان آشغال نمی‌بینی. ولی شما تو امریکا
نه امریکا یه قسمتاییش میگم همون تو شهرهای بزرگ شما باید مواظب باشین پاتون کجا میذارید. آره مثلا من تو ویدیوهام هست شیشه خورد شده، سرنگ افتاده، فیلتر سیگار هست، با اینکه مثلا میگم ما به هیچ عنوان فیلتر سیگار نمیندازیم ولی فلان نمیکنیم، ولی خیلی متاسفانه کثیف. یه تفاوت دیگه بین امریکا و کانادا هست که تو امریکا نان استاپ مغازه و غذاهای آماده و شرکتی و این مدلی غذا میخورن که همه آدما میشن 550 کیلو. یعنی واقعا توی امریکا من فکر میکنم هیچ کسی به سلامتیش فکر نمیکنه، چون اصلا مدل غذا روغن شکر انقدر غذاها چربه. حجم چاقی تو امریکا، حجم چاقی ناشی از مریضی ناشی از بدخوراکی بسیار بالاست که ما تو کانادا فکر می‌کنم یکی دو نفر رو بیشتر اونجوری ندیدیم. تا حد چیزم نبود، ویلچر و اینام نبود، راه میرفتن. چاق بودن ولی اونجوری نبود. این حجم ورزشکار کانادا بسیار بسیار بالاست. یعنی عملا من فقط تو افریقا دیدم اینجوری ورزش کردن و بعدش هم تو کانادا، جای دیگه ندیدم. یکی دیگه از تفاوتایی که میخوام بگم تفاوت حس امنیتیه که شما تو کانادا دارین و تو امریکا. غیر قابل مقایسه است. واقعا غیر قابل مقایسه است. تو کانادا ما شب دیر، صبح زود، توی خیابون‌های نمیدونم باریک، شهرهای کوچیک، شهر بزرگ، همه جوره، با پول، بی پول، با پاسپورت، با موبایل، در حال فیلم گرفتن، در حال عکس گرفتن. کسی باید نزدیک بشه احساس ناامنی بکنی، کسی احساس نه که بگم نیست مثلا اینجام، با همونجوری که تو مملکت ما هست. تفاوت‌ها رو اگه بخوام ادامه بدیم به نظر من عمده و مهماش همینا بود، ولی خب موارد دیگه‌ای هم هست. دوست دارم که نظرات شما و اطلاعات یا تجاربی که شما هم تو سفراتون داشتین رو تو کامنت بنویسید، چون میتونه یک منبعی بشه برای عزیزانی که میخوان این تفاوت‌ها رو بدونن چیه، یعنی بدونن امریکا و کانادا چه تفاوت‌هایی وجود داره که بتونن راحت‌تر تصمیم بگیرن. هدف کانال ما اصلا بحث مهاجرتی نیست که من بخوام راجع به بحث مهاجرت بیام مثال بزنم، مقایسه بکنم، چون خودم اینجا زندگی نمی‌کنم، هدفم نیست که اینجا زندگی کنم. ولی خواهشم اینه که تو کامنت حتما اطلاعاتی که دارین رو در میون بذارید، یا اگر موضوع و ابهامی براتون وجود داره که دوست دارین بدونین که تو این ویدیو نبوده رو اونجا بپرسین و همه رو هم سعی میکنم از سورسی بگیرم یا از اطلاعاتی که واقعا خودم رفتم تجربه کردم، یا اگر سوالی باشه که نیاز داشته باشه برم سرچ بکنم، تحقیق بکنم، زنگ بزنم، بپرسم، ببینم و بعد بگم. فقط صرف اینه که یه کامنت رو ازش بگذرم نیست. هدف این کانال همین چیزی، همین مدل ویدیویی که امروز دیدین و ولاگ‌های گذشته و یه پلیلیست های من دارم موضوعات آموزشی که داریم سعی میکنیم روال این کانال رو به شکلی بکنیم که اگر شما قصد کردین به یک مسیری سفر بکنین، کافیه بیاین تو این پلیلیست یه سری اطلاعات به دست بیارین که بتونین راحت‌تر سفر کنین و بهتر برین، با اطلاعات کامل‌تر سفر کنین. پس اگه تا الان این کانال رو دنبال نکردین، کافیه که روی دکمه سابسکرایب بزنین و اگر از این ویدیو خوشتون اومد و اطلاعات مفیدی رو ما به شما دادیم، یه لایک هم برامون بذارید. خداحافظی. بله.